به نام خدا، سلام. تو این ویدیو میخوام در مورد اثرات افکار و احساساتمون روی حالمون صحبت بکنم. ببینید، اه، خیلی موقع دیدم مثلا افراد وقتی در مورد اثر یه فکر روی حال صحبت میکنن یه تصور اشتباهی دارن، یا وقتی روی اثرات احساسات صحبت میکنن تصور اشتباهی دارن. ببینید، ما بایستی این حالت رو به دو بخش تقسیم میکنیم. یکی احساسات و افکار زودگذر، یکی احساسات و افکاری که در طول روز خیلی تکرار میشن یا خیلی موندگارن. خب مثلا نمیدونم، طرف اگر سر جمع حساب بکنید در طول روز بالای مثلا 5 ساعت 6 ساعت توی یه حس خاصیه، یا یک سری افکار خاصی داره تو ذهنش میچرخه، یه سری ترس ها داره، یه سری نگرانی ها داره. خیلی نمیگم والا خیلی هم شدیده ها، نه، ولی دوز شدتش پایینه، ولی تکرار شونده است. اینه بحث، متوجهید؟ مثلا در طول روز همش نگران اینه که یک سری کارا داره درست انجام میشه یا نه، یا مثلا نکنه کسی بهش خیانت بکنه، یا نکنه مثلا مشکلاتی براش پیش بیاد. خب یا دائما داره تو دلش یک سری افراد یا یک سری مسائل هی در درونش داره نفرت ایجاد میشه، هی بعدش میاد بازم مثلا اینجوری فلان، هی احساسات نفرت آمیز پخش میکنه از خودش. میگم خیلی شدید نیست، ممکنه کوچولو هم باشه، ولی همون کوچولو یک سری اثراتی داره وقتی که تکرار بشه و مداوم بشه. متوجهید؟ این بحث اصلی ما هستش. ببین، تداوم یک فکر یا احساس میتونه تبدیل به یه انرژی و یک حالت خاص توی حاله تو بشه. خب و اصلا ساختار حالت رو تغییر بده، الگو بگیره اصطلاحاً. خب چرا یک سری الگوهای خاص در حاله افراد؟ به خاطر شکل فکر قالبشون، یا شکل فکر شکل احساس قالبشون. خب یعنی هر دوش میشه، هر دوش وقتی زیاد تکرار میشه کم کم دیگه حاله یه اثر موقت رو تجربه نمیکنه، داره یه شکل انرژیایی میگیره، یعنی یک فرم انرژیایی میگیره. خب اول حالا بریم سراغ فکر. بهتون بگم این فکر مثل یه فرکانسه. خب و افکار میان چیکار میکنن؟ میان یک سری نوساناتی رو توی حاله تولید میکنن. قشنگ دستتون بیاد. اگر فکر مثبت باشه، خب یه موج صاف و نرم و همچین پخش شونده ای داره. و فکر مثبت، حالا هر چی ممکنه به هر دلیلی باشه، مثلا یه فکر مثبتی میکنم و این اثر خودش رو توی حاله خودش با این حالت انرژی نشون میده. حالا همون آدم اگر فکر منفی بکنم، اثر انرژیش توی حالش مثل یه حالت، مثل یه موج تیز و نمیدونم کوتاه و اینا. آره، تیز کوتاه، بعد میتونیم بگیم خورده سنگین حتی، یعنی یه حس سنگینی میکنه وقتی حالا به اون داره میبینه، حس سنگینی میکنه. ولی خب نه، موج مثبت نرمه، پخش میشه، این خیلی پخش، توانایی پخشش بالاست. ولی موج منفی نه، خیلی سخت، خیلی به سختی پخش شوندگی ضعیفتره، ولی خب شاید رنگش بعضی موقع غلیظتر باشه، رنگ تیرش که درش. خب ببین، تو وقتی که زیاد یه فکر منفی رو خب مدام فکرش میکنی، یعنی مدام تو ذهن خودت پرورشش میدی، کم کم اون توی لایه های حالت که مربوط میشه به احساسات و افکار منفی. خب حالا بستگی داره از چه موضوعی باشه. حالا افکار منفی هم خودش خیلی گسترش داره. حالا طبق اون مسائلی که گفتم دیگه، مربوط کنم چاکرا. خب مثلا فکر تنفر آمیز داره، یا فکر نگران داره، بیشتر مربوط میشه مثلا به چاکرای ریشش، یا مقدار شکل‌های دومش هم درگیر میکنن.
یا افکار بیانگیزگی داره، افکار ناامیدی داره، اینا مثلا حاله چاکرا سومش رو درگیر میکنه. وقتی که این افکار رو زیاد داره، خب ببین کم کم حالش تغییر شکل میده. خب چرا میگم یه آدم افسرده رو شما راحت میتونید از حالش متوجه بشید؟ به خاطر همین تغییر ساختار منفی که پیدا کرده و اون شکل موجهای حالش، شکل اون گسترده شدن حالش، به راحتی متوجه میشید. و اگر خرید بهش بگید که مثلا یه مدتی تو فکری یا یه مدتی ذهنت شلوغه دیگه باید بشینی پای درد و دلش تا فردا صبح. و این افراد واقعا خیلی درونش بندگان خدا پر شده و دوست دارن خالی کنن و خیلی خوبه خالی کنن. حالا خیلی شاید خوب نباشه که پیش یه انسان صحبت بکنن، چون اون انسان انرژی منفی رو دریافت میکنه، ولی خوبه مثلا بنویسن یا یه وایسی از خودشون ضبط کنن، اینا از دلشون بره، یا بشن با کودک درونشون صحبت بکنن. این باعث میشه خیلی آروم بشن، تخلیه بشن و خیلی مواقع میبینی یهو مثلا خیلی تغییرات خوب و مثبتی توی حالشون به وجود میاد. خب یا برعکسش، وقتی طرف مثلا یه فکر خوب و قشنگی رو خیلی تو ذهنش نگه میداره، خب چجوری بگم، مثلا تجربه داشته باشید، ببین طرف تو ذهنش همش اینه که تو ایام محرم بود دیگه، همین چند هفته پیش تو ذهنش همش اینه که مثلا به عزادارای امام حسین کمک کنه، همین تو ذهنش اینه، مثلا به زبونم نمیاره. ایستگاه صلواتی وایساده یه جای وایساده، داره به عزادارای امام حسین کمک میکنه یا براشون نظریه پخش میکنه با این نیت، و این نیت مثلا چند ساعت تو ذهنش هست. خب و این خودش دقیقا تو حالش نشون میده، یه حاله خیلی زیبایی پیدا کرد، خصوصا چاکرای قلبش اینجور مواقع. و اینا بگم دقیقا متوجه میشی دیگه. یه سری چیزاش هم حالا تجربیه، من الان دارم بهت میگم، من یه کد دستت میدم، بعدن که تمرین میکنی با افراد که زیاد برخورد میکنی یا روشون زوم میکنی متوجه میشی دیگه فرق حاله آدم افسرده با آدم نگران، با آدم که ترسوه، آدمی که اینا رو متوجه میشی. و حالا من با این توضیحاتی که من بهت میدم خیلی راحت تر میتونی به قول معروف تو ذهنت تفکیک قائل بشی با یک فکر موقت یا با یک احساس دائم و پایداری که در فرد نهادینه شده، قوی شده. خب این خیلی فرق میکنه. در مورد احساس بگم حالا بهتون، چون در مورد فکر گفتم، حالا در مورد احساس بگم. ببین احساس عمیق‌تر از فکره. خب و یه جورایی شاید فکر بیاد و بره، ولی معمولا احساس موندگارتره و به خاطر همینم شما یه خورده تو لایه‌های پایین‌تر از سطح میبینی اون انرژی احساس رو. توجهید؟ مثل چجوری بهتون بگم، مثل گلولای ته رودخانه چجوری یه حالت اینجوری داره و اینجوری میفهمی این یه حسه، فکر نیست. و این که از تفاوت‌های اصلی که دارم بهتون میگم. و احساس خب مثلا چجوری بهتون میگه، احساس که به دل طرف مثلا یکی دو روز دلش هست، یکی آدم که مثلا داغ داره، یه بار حالا این سری با انشالله که حالا بینیتی را افتاد، یه آدم که داغدار هست رو برو ببین، دقیقا احساس غم رو تو لایه های عمیق تره حالش میبینی، نه سطحی نیست. خب و به راحتی متوجه میشه دیگه این آدم الان یه داغی داره، یه موضوع ناراحت کننده عمیقی هست، خصوصا تو این نواحیش. بعد گفتم چاکرای قلب خیلی خودش رو توی ارتباطات خیلی اطلاعات دست شما میده از حس و حال طرف. چاکرای قلب با یه خورده پایین تر هم البته زردم هست، کلا این سه چارتای اول بیشتر به شما اطلاعات میده تا این بالایی یا بیشتر میگه طرف چجور آدمیه، معنوی هست نیست، اتصالات داره، مثلا میتونه با بکنی کنه، نمیدونم آیا موجودات نورانی بیشتر، موجودات حادی بیشتر، اینا رو از چاکرهای بالایی متوجه میشه. ولی از چاکرهای پایینی بیشتر حس و حال طرف، افکار طرف، فرم زندگی طرف، اینا توی حالش بیشتر پدیدار میشه. و
خب کسی که اینجوری مثلا کسایی که خیلی خشمگینن، اینم بهتون بگم، خب یه خشم درونی داره، طرف در آستانه انفجاره. اینم خیلی، چون خیلی حالش خودشو بروز میده و به شکل انرژی خاص، اینو خیلی موقع متوجه میشه. مثل یه تیکه های انفجاری قرمز و زرد یا قرمز نارنجی، مثلا میبینی از حالش یه چیزی انرژی این کار داره میزنه بیرون، حالت اینجوری. بعد یا مثلا میبینی یه قرمز با یه چجوری میگن، با یک گردش نامنظم و بعد میفهمی طرف تو خودش خشم داره. خب مثلا حالتش رو نگاه میکنی، حالت صورتش رو نگاه میکنی، متوجه میشی که این یه خشم فروخورده داره، هنوز تخلیه نشده. و حالا باید فکر تخلیهش باشه که خیلی موقع خب نگه میدارن افرادی، متاسفانه اینا رو نگه میدارن، درست تخلیهش رو نمیکنن. این راه سعی تخلیه خشم این نیست که بر سر بقیه داد بزنی. راه سعی تخلیه خشم اینه که شما مثلا همون مدلی که در مورد غم بهتون گفتم، ببینید شما کودک درونتون الان ناراحته، آسیب دیده است، باید با اون صحبت کنید. انگار باید به خودتون یه جوری آروم کنید، خودتون با خودتون آروم کنید، بنویسید، صحبت کنید، حس کنید توی سکوت. خیلی اینجوری قشنگ‌تر، انرژی حتی اصلا تبدیل به انرژی مثبت میشه، از اون حالت رکودش در میاد. و بارها شده یا شما مثلا وقتی خشمگین هستید، خشمتون رو بروز ندید، فقط سکوت کنید، ببینید چقدر بعدش حالتون خوب میشه، یه حس خوبی میکنید. چرا؟ چون انرژی رو تبدیل کردید به یه انرژی مثبت، صبر کردید، آروم آروم انرژی فرمش عوض شد، گردشش بهتر شد و حالا به فرم مثبت در اومد. خب این افراد اینجور چیزا رو بلد نیستن، اصلا اهمیت نمیدن، اصلا نمیدونن هم چیزایی هست اصلا. و متاسفانه ضررش هم خودشون. شما که مدیوم هستی یا غالبین هستی، خب اینا رو درشون متوجه میشی و لزومی هم نداره که همیشه به اینا بگی، هیچ لزومی نداره. مثلا در مدیوم هر لحظه داری اطلاعات از بقیه دریافت می‌کنی، تو این نباید زبونت مثل چجوری میگن، همش دهنت فعال باشه، همش در حال گفتن باشه، همش در حال اطلاعات دادن باشه، هیچ لزومی نداره. توجه هستی؟ جلسه بعدی حالا بخوام در مورد اثرات محیط روی حالتون صحبت بکنم. این هم یه بحث چالشیه و بازم خیلی هم تصورات اشتباه غلط در موردش دارن. و فعلا تا همینجا بس. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، 100 دفتر نشاید گفت و از حال مشتاقی. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. انشالله جلسه بعد در خدمتتون هستم.